امشب در 24 خبر فوری تصویب توافق آتش‌بس میان اسرائیل و حزب الله. عقب نشینی حزب الله یا اسرائیل؟ اعضای حزب الله میگن این گروه همچنان زنده باقی خواهد موند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. دقایق پیش کابینه اسرائیل توافق پیشنهادی آتش‌بس با حزب الله لبنان رو که با حمایت آمریکا تهیه شده تصویب کرد. تصویب این طرح در حالیه که ارتش اسرائیل ساعتی پیش چندین حمله به مواضع حزب الله در جنوب بیروت انجام داد. همین الان که داریم با شما صحبت می‌کنیم بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در حال صحبت. اجازه بدید مستقیم بریم به تل‌آویو و حرفای او رو بشنویم. ما همچنان ادامه خواهیم داد به کار با اگر که حزب الله تلاش کنه که به حملات خودش به ما ادامه بده یا تسلیحات خودشون رو از سر بگیرن یا اینکه به وارد قلمرو جنوب لبنان بشن و اونجا سعی کنن که تونل سازی کنن، ما باز پاسخ خواهیم داد. من شنیدم که گفتند که اگر که به آتش بسی برسیم اون وقت قادر نخواهیم بود که جواب بدیم. این دقیقاً چیزیه که ما به توافق یا آتش بسی در مورد غزه هم رسیده بودیم برای اینکه شماری از گروگان‌هامون رو آزاد کنیم. گفتن که نه، نمیتونیم دوباره جنگ رو از سر بگیریم، ولی ما چنین کردیم و دوباره جنگ رو از سر گرفتیم و باز هم در مورد لبنان هم چنین خواهیم کرد. میگن که حزب الله شاید 1 سال یا 2 سال نیاز داره که دوباره خودش رو تسلیح کنه و به ما دوباره حمله کنه. بنابراین اگر حزب الله این توافق رو نقض کنه و بعد تلاش کنه که به سمت ما موشک پرتاب کنه، به ما حمله کنه در آینده، ما به هر حمله‌ای در آینده پاسخ خواهیم داد. من میدونم که بعضی‌ها باور نمی‌کنن که ما قادر باشیم به این هدف برسیم، اما خیلی هم باور نمی‌کردن که ما وارد غزه بشیم از طریق زمینی و ما این کارو کردیم. اونها فکر می‌کردن که به دلیل فشار بین‌المللی ما وارد غزه نمیشیم. نه فقط چنین کردیم، بلکه قادر بودیم که حمله کنیم و عملیات متعددی رو اونجا انجام بدیم. بعضیا فکر کردن که ما قادر نیستیم که چنین کنیم، که به لبنان یا بیروت حمله کنیم، ولی ما باز این کارو کردیم و جهان رو شگفت زده کردیم. بنابراین خب بخشایی از صحبت‌های پایانی بنیامین نتانیاهو رو در مورد توافق آتش‌بس با حزب الله میشنیدید. عذرخواهی می‌کنم که لحظات آخر تصویر منقطع بود. خبرنگارمون سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی و بابک اسحاقی از تل‌آویو به ما پیوستند. با بابک شروع می‌کنم. لحظه تاریخی و حساسی است. گمانه‌زنی‌های زیادی وجود داشت که این توافق آیا صورت خواهد گرفت یا نه. ما لحظات اول سخنرانی آقای نتانیاهو رو شنیدیم، البته به عبری بود، ترجمه همزمان نداشتیم. چه نکات مهمی گفت او بابک؟ فرداد، در حقیقت نتانیاهو اولین شخصیت و اعلام توافق را در سخنرانی خودش اعلام میکنه و میگوید که آتش بس، آنچه که او آتش بس میگوید، نه هنوز پایان جنگ، به تصویب کابینه رسیده. من خیلی سریع سرتیتر آنچه را که نتانیاهو پیش از آن که شما بیاین گفت، او گفت که من گفتم که پیروز میشویم و پیروزی را میآورم و پیروزی را خواهم آورد. او گفت ما به دستاوردهای بزرگی در جبهه‌های مختلف دست پیدا کردیم. امروز نه فقط حزب الله لبنان و نه فقط خاورمیانه، جهان عظمت ارتش ما را دریافت کرد. او گفت ما قسمت‌های بزرگی از توانایی‌های جمهوری اسلامی را در موشک، در سامانه‌های ضد هوایی و در برنامه هسته‌ای نابود کردیم. ما توانستیم که به برنامه هسته‌ای ایران ضربه بزنیم و همیشه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی در جلوی چشم من هستش. این بزرگترین وظیفه زندگی من هستش که جمهوری اسلامی به بمب اتمی دست پیدا نکنه. او گفت نه تنها در ایران بلکه در غزه، سوریه، یمن و عراق هم ما عملیات انجام دادیم. او گفت بشار اسد باید بداند که او با آتش بازی می کند و اگر جلوی انتقال اسلحه از سوریه به لبنان را نگیرد در این آتش خواهد سوخت.
او گفت در رابطه با حزب الله لبنان ما توانستیم که او را 10 سال به عقب بازگردانیم و آنهایی که دم از نابودی اسرائیل میزدند مانند حسن نصرالله همکنون 10 متر در زیر خاک هستند. او گفت نه تنها رهبران و فرماندهانشون، ما سلاح‌های اونها را نابود کردیم، زیرساخت‌های حزب الله را نابود کردیم و اکنون هم که به سوی آتش بس می‌رویم، این آتش بسی مشروط است. ما آزادی عمل کامل خواهیم داشت که اگر حزب الله لبنان تلاش بکنه که سلاح در جنوب لبنان وارد بکنه، اگر تلاش بکنه که سربازان خودش را به جنوب لبنان بیاره، اگر ساختمان و زیرساختی در جنوب لبنان بنا بکنه، ما خیلی سریع وارد عمل خواهیم شد و به اونها حمله خواهیم کرد. در حقیقت نتانیاهو تلاش میکنه که این توافق را نه فقط به مردم اسرائیل، در حقیقت به اونهایی که از خانه‌هایشون در شمال آواره شدن بفروشه. امروز اونها تظاهراتی در کنار وزارت امنیت اسرائیل در تل‌آویو دارن همکنون برگزار میکنن. اونها راضی نیستن از این توافقی که نتانیاهو در دست داره. اونها میگویند ما سرنوشت خودمون را باید به دست ارتش لبنان بسپاریم، چیزی که اونها قبول ندارن، نه دست ارتش لبنان و نه دست یونیفیل سازمان ملل. اونها میگویند که در سال 2006 ما دیدیم که این توافق 1701 هیچ نتوانست برای ما امنیت بیارد. در هر صورت این توافقی هستش که در حال حاضر به تصویب رسیده. معلوم نیست که شهروندان شمال اسرائیل کی به خانه‌هایشون بازگردند. در حال حاضر پس از 2 هفته شهروندان لبنانی میتونن به خانه‌هاشون طبق این توافق برگردن. 60 روز طول میکشه که ارتش اسرائیل از جنوب لبنان خارج بشه. امروز ارتش اسرائیل اعلام کرد که سربازان ارتش اسرائیل به رودخانه لیتانی رسیدن. تصاویری هم از اونجا پخش کرد و قرار هستش که در این 60 روز آرام آرام اونها به مرز اسرائیل بازگردن و در این مدت حدود 5000 سرباز لبنانی وارد جایی بشن که حزب الله لبنان خالی میکنه. حزب الله لبنان به آن سوی رودخانه لیتانی میره و اینجا تضمین ها مهم هستش. 2 ساقدوش این توافق یعنی ایالات متحده آمریکا و فرانسه تضمین کردند که این توافق عملی خواهد شد. یک نامه کناری ایالات متحده به اسرائیل داده که اگر نقض توافق انجام بگیره از سوی حزب الله، نه تنها اسرائیل آزادی عمل خواهد داشت بلکه ایالات متحده هم از اون حمایت خواهد کرد. حال منتظر صحبت‌های جو بایدن هستیم که سمیرا خواهد گفت در اون مورد. ساعت 10 شب به وقت اینجا انجام خواهد شد و پس از اون صبح ساعت 9:30 صبح قرار هستش که پارلمان لبنان این توافق را تصویب کنه و ساعت 10 صبح آتش بس عملی خواهد شد و 1 سال و 1 ماه پس از آغاز جنگ توسط حزب الله لبنان در 8 اکتبر که ویرانی‌های بزرگی برای خود لبنان به ارمغان آورد، بالاخره این جنگ خونین پایان پیدا میکنه، در حالی که حسن نصرالله که امروز نیستش به آنچه که میخواست یعنی ادامه دادن جنگ تا وقتی که جنگ در غزه ادامه داره به وقوع نپیوسته و تمامی فرماندهان حزب الله لبنان هم در قید حیات نیستند. اما آنچه را که اسرائیل هم کاملا مردمش میخواست به دست نیاوردن و در حقیقت همه چی به همان جایی بازگشته که پیش از جنگ بود. منتها حزب الله لبنان تا آن سوی لیتانی به عقب رفته و در نتیجه جنگی که به وقوع پیوست در حقیقت در پایان آن همه بازنده هستند. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل‌آویو. حین صحبت‌های بابک هم در سمت چپ تصویر تصاویر جنوب بیروت رو می‌دیدید که بعد از هفته‌ها ناآرامی و بمباران‌های متداوم اسرائیل حالا امشب بعد از این توافق تاریخی فضای کم و بیش آرامی رو داره. خبرنگار ما سمیرا قرایی هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. سمیرا، این توافق بدون تلاش‌های آمریکا ممکن نمی بود. فرد همینطوره، این توافق بدون تلاش آمریکا به جایی نمیرسید. آقای بایدن در 1 سال گذشته بسیار تلاش کرد که هم در رابطه با آزادسازی گروگان‌ها بتونه داستان رو به یک جایی برسونه، بتونه یک آتش‌بسی بین حماس و اسرائیل برقرار بکنه و بعدتر حزب الله لبنان و اسرائیل. و الان به نظر میرسه که در رابطه با حزب الله لبنان آمریکا اون گشایشی که در 1 سال گذشته مد نظر داشت رو بهش دست پیدا کرده. آقای هاکستین
فرستاده ویژه آقای بایدن در منطقه در یک سال گذشته تلاش بسیاری کرد. در 2-3 ماه گذشته مشخصاً تمرکز خودش رو گذاشت بر حزب الله لبنان و اینکه بتونه داستان رو به یک جایی برسونه. همین آتشبسی که ما امروز داریم ازش صحبت می‌کنیم، یک آتشبس موقت، همین آتشبس قرار بود که در انتهای هفته گذشته به یک سرانجامی برسه که دیوان بین‌المللی کیفری حکم جلب آقای نتانیاهو رو صادر کرد. بعد از اون فرانسه آمد صحبت‌هایی کرد وزارت خارجه فرانسه و گفتند که کمک خواهند کرد که این حکم اجرایی بشه و بعد از اون آقای نتانیاهو بسیار برآشفت به این خاطر که فرانسه بخشی از این مذاکرات مربوط به آتشبس بود. آقای بایدن مجبور شد که آخر هفته‌ای که پشت سر گذاشتیم با آقای مکرون زنگ بزنه، اوضاع رو بخواد آروم بکنه، با آقای مکرون بگه که خب آقای نتانیاهو حق داره که عصبانی بشه از صحبتی که شما کردید. بعد فرانسه آمد ماجرا رو یک جوری جمع بکنه و بیانیه دیگری وزارت خارجه صادر کرد. خیلی تحولات و تنش‌ها همونطور که می‌بینی بالا بود. تا الان اینجا بایستیم، 1 ساعت دیگه حدوداً آقای بایدن یک سخنرانی داره. به نظر میرسه که اینجا کاخ سفید هم منتظر بودند که ببینند کابینه امنیتی اسرائیل چه خواهد کرد، سخنرانی آقای نتانیاهو انجام بشه و بعد از اون آقای بایدن بخواد اعلام این آتشبس موقت رو بر عهده بگیره. آقای مکرون هم انتظار داریم که همین امروز صحبت بکنه و میریم فردا روز چهارشنبه در پارلمان لبنان صحبت‌های خواهد شد و اگر که اونجا هم این توافق رو تصویب بکنند، نجیب میقاتی اعلام خواهد کرد و همه چیز آغاز خواهد شد. با این همین امروز سه‌شنبه ما شاهد درگیری‌های بسیار گسترده‌ای هستیم. از سوی اسرائیل تعداد بسیار زیادی مکان رو در جنوب بیروت در ضاحیه اعلام کرده بودند که تخلیه بکنن. یکی از گسترده‌ترین هشدارها رو صادر کرده بودند برای جنوب بیروت و گفته میشه که 180 موضع از مواضع حزب الله رو مورد هدف قرار دادن. از اون سمت هم حزب الله امروز بسیار راکت پرتاب کرده. میبینیم که هر دو طرف دیگه در این ساعت‌های آخر دارن هر چه در توان دارن انجام میدن. روز سه‌شنبه هم اعلام شد که نیروهای زمینی اسرائیل تا رودخانه لیتانی رفتن. در روزهایی که اعلام شد که عملیات زمینی اسرائیل آغاز میشه، در اون زمان گفته بودن تا حد 5 کیلومتر بالا خواهند رفت در خاک لبنان. الان میبینیم که به لیتانی هم رسیدند. به نظر میرسه اسرائیل تونسته اون چیز حداکثری که دنبالش بوده رو به دست بیاره. این توافق چالش هایی داره، از جمله اینکه اسرائیل آیا حق این رو خواهد داشت که هر وقت که بخواد در خاک لبنان عملیات انجام بده. این یکی از نکاتی است که باید دقت بکنیم، به این خاطر که لبنان و مشخصا آقای نبیل بری سخنگوی پارلمان لبنان معتقده که چنین حقی رو به اسرائیل نخواهند داد. این مغایر هست با حاکمیت لبنان بر خاک لبنان. اما گفته میشه که ایالات متحده تضمین کتبی به اسرائیل خواهد داد که اگر از سوی حزب الله تهدیدی رو مشاهده کرد بتونه عمل بکنه، اما مشروط هست اینکه اسرائیل ابتدا باید به ایالات متحده این رو خبر بده و بعد اگر که نیروهای ارتش لبنان، اون نیروهای لف که قرار هست به جنوب رود لیتانی برن همراه با نیروهای یونیفیل، نیروهای سازمان ملل متحد، اگر اونها نتونند کاری بکنند که اسرائیل میتونه خودش ابتکار عمل رو به دست بگیره. این یک مسئله است. بحث دیگه نقشی هستش که سوریه ایفا خواهد کرد در این میان، به خاطر اینکه کشوری هست که جمهوری اسلامی ازش استفاده میکنه که تجهیزات و سلاح در اختیار حزب الله لبنان قرار بده. اونجا چه اتفاقی خواهد افتاد؟ چگونه میخواند این مسیر فرستادن تجهیزات از سوی جمهوری اسلامی به حزب الله رو مسدود بکنن؟ این باز یکی از نکات دیگری است که باید بهش دقت بکنیم. 60 روز طرفین فرصت خواهند داشت. در این 60 روز در انتهاش آقای ترامپ هم به کاخ سفید آمده. آقای والتز مشاور امنیت ملی آقای ترامپ اعلام کرده، اونطور که من در CNN میدیدم، گفتند که این توافق آتش بس بین لبنان و آمریکا رو، بین لبنان و اسرائیل رو آمریکا و تیم انتقالی آقای ترامپ هم مشاهده کرد. یعنی الان که ما داریم صحبت میکنیم تیم آقای ترامپ هم میدونه اوضاع از چه قراره، میدونه شرایط چه است، میدونه چه اتفاقی خواهد افتاد و موافق هستند. یعنی آنچه که بین طرفین جاری شده مورد قبول آقای ترامپ هم هست. به نظر میرسه اگر بخوام یک پازل خیلی کلی رو نگاه بکنیم، اوکراین و روسیه رو هم وارد بازی بکنیم، با توجه به اون تنش‌زایی بسیار بی سابقه‌ای که آقای بایدن بهش دست زد توی این 1-2 هفته گذشته،
الان جایی ایستادیم که فقط اون قطعه پازل که مربوط به جمهوری اسلامی هست که به آقای ترامپ خواهد رسید. یعنی اگر لبنان رو فرض بکنیم که آقای بایدن داره حل و فصل میکنه و تمام میکنه، آقای بلینکن امروز در ایتالیا صحبت کرده و گفته اگر که اون آتش بس اتفاق بیفته جبهه جنگ در غزه هم میتونه تحت تاثیر اون قرار بگیره، چون یکی از شرایط اون آتش بس اینه که حزب الله و حماس دیکاپل بشن، یعنی از اون زوجیت دران، حزب الله نگه برای خاطر حماس به اسرائیل حمله میکنن. درش میبینیم همه اینها داره جا میفته. جمهوری اسلامی مانده که به نظر میرسه بایدن هم با توجه به اینکه در اون مذاکرات سه کشور اروپایی با جمهوری اسلامی شرکت نخواهد کرد، همه پروژه جمهوری اسلامی و آنچه نتانیاهو میخواد با ایران بکنه رو بسپاره به دست آقای ترامپ فرداد. ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی در واشنگتن دی سی و بابک اسحاقی از تل آویو. کمی بعد از 8:30 شب در اسرائیل هست و 10 شب در تهران. اگر مطابق معمول تازه به ما پیوستید، احتمالاً از زیرنویس ما متوجه شدید که در دقایق گذشته کابینه اسرائیل توافق تاریخی آتش‌بس با حزب الله رو تایید کرد. نورمن رول، مقام ارشد سابق اطلاعاتی ایالات متحده آمریکا و مشاور ارشد در سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای از پایتخت آمریکا، به ما پیوسته. آقای رول، خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید و عذرخواهی میکنم که بیش از اندازه منتظر بودید به خاطر خبر فوری که لحظاتی پیش منتشر شد. با همین میخوام شروع بکنم. این توافق آتش‌بس به نظرتون چه معنایی برای حزب الله خواهد داشت و به طور خاص برای جمهوری اسلامی که حزب الله مهمترین بازوی نیابتیش است در مبارزش با اسرائیل؟ شب شما و بینندگانتون بخیر. برای حزب الله این فرصتی خواهد بود که بتونن خودشون رو دوباره سازماندهی کنن، تجدید قوا کنن، راه‌های جدیدی برای ایجاد یک حضور سیاسی برای خودشون در لبنان مهیا کنند. به نوعی در واقع آزمونی است برای دولت لبنان. آیا دولت لبنان قادر خواهد بود که حق خودش رو، حاکمیت خودش رو در جنوب لبنان پیاده کنه، به کرسی بنشونه، یا اینکه باز حزب الله اونها رو به عقب خواهد راند؟ طبیعتا حزب الله تحت فشار خواهد بود از جانب بیروت به این دلیل و الان هدف اصلی حزب الله این خواهد بود که در کوتاه مدت بقای خودش رو تضمین کنه. برای ایران این یک چیز خوبی است، برای اینکه اجازه میده که باز دوباره ارتباطات خودش رو با حزب الله برقرار کنه، سلاح‌های جدید، آموزش و تعلیمات و تسلیحات جدید برای حزب الله مهیا کنه بدون ترس از حملات نظامی و هوایی اسرائیل. چقدر فکر میکنید که میتونه مستدام باشه چنین توافق آتش‌بسی؟ خب محتمل هست که هر دو طرف، هم اسرائیلی ها و هم حزب الله، به این توافق پایبند بمونند. البته رویدادهایی هست که ممکنه این توافق رو به خطر بندازن، ولی خب اسرائیل میخواد شهروندان خودش رو به شمال کشور بازگردونه، به خانه‌های خودشون در شمال اسرائیل. نمیخواد که در لبنان باقی بمونه. به هدفش که نابودی تونل ها، شبکه استراتژیک تونل های حزب الله در جنوب لبنان بوده، دسترسی یافته و با باقی موندن اسرائیل در جنوب لبنان اونها رو دچار خطر جنگ بی پایان میکنه. از طرفی برای حزب الله خب همچنان بر سر جا خواهند بود، اما خطر و تهدید استراتژیکشون علیه اسرائیل از دست رفته، نیروهاشون، سازماندهیشون نابود شده. بنابراین هر دو طرف مشوق و انگیزه‌ای داره برای اینکه به این توافق پایبند بمونه. آقای رول، آقای نتانیاهو امشب در سخنرانیش گفت که این توافق آتش‌بس به این معنا خواهد بود که حالا اسرائیل میتونه بیش از گذشته بر روی تهدیدهای ایران تمرکز بکنه. ترجمه این حرف به نظرتون چه است؟ آیا در آستانه یک رویارویی بزرگ بین اسرائیل و ایران حالا قرار گرفتیم؟ فکر میکنم قطعاً شاهد شدت بیشتری در اقدامات اسرائیل علیه همکاری ایران و حزب الله در سوریه خواهیم بود. اسرائیل میخواد که اطمینان حاصل کنه که ایران دوباره قابلیت‌های فنی، تسلیحاتی و آموزشی رو به حزب الله ارائه نکنه و این به معنی حملات بیشتر در سوریه خواهد بود. اینها رو در هفته‌های اخیر هم دیدیم و البته اسرائیل هنوز در غزه درگیر هست. بیش از 100 گروگان داره. فشار فزاینده بین‌المللی هست روی اسرائیل که مسئله غزه رو حل کنه و بره به سمت یک راه حل دو کشوری. بنابراین
این آقای نتانیاهو لفاظی‌هاش رو اگر به کنار بگذاریم باید بدونیم که اولویت اصلیش غزه خواهد بود و از نظر ایران اگر به قضیه نگاه کنیم الان خب اسرائیل بر این باور هست که این قابلیت رو داره، این توان رو داره که ایران رو به شدت مجازات کنه هر وقت که بخواد و هر وقت که ایران تلاش کنه که اسرائیلی ها رو بکشه یا اقداماتی علیه اسرائیل به عمل بیاره. حملات موشکی که در هفته ها و ماه‌های اخیر دیدیم این ممکنه که تبدیل بشه به یک نرم جدید. بسیاری از این گروه‌های نیابتی برای جمهوری اسلامی از جمله حزب الله نیروهایی بودند برای روز مبادا. حالا که این توافق آتش‌بس صورت گرفته، آیا فکر می‌کنید اگر اسرائیل حمله اساسی به ایران بکنه و ایران بخواد واکنش نشون بده، حزب الله دست روی دست خواهد گذاشت و هیچ تحرکی از اون نخواهیم دید؟ فکر میکنم این افسانه حمایت نیابتی ها از ایران واقعا همین نتیجه رو برای ما رقم زده. نه حزب الله نه حوثی ها هیچ قابلیت تهدید استراتژیکی علیه اسرائیل ندارن. میتونن چند تا پهپاد یا موشک از یمن یا جنوب لبنان به سمت اسرائیل شلیک کنن، اما این با ادعاهای گذشته که اگر اسرائیل به ایران حمله کنه اینها هزاران هزار موشک و راکت به اسرائیل شلیک میکنن، این تهدید استراتژیک از جانب نیروهای نیابتی ایران اصولا خاتمه یافته و معنی اینه که اگر اسرائیل حمله از جانب خود ایران رو پیش بینی کنه یک آزادی بیشتری داره برای اینکه بخواد با اون مقابله کنه و عملیاتی انجام بده. نقش آمریکا در اینجا چقدر مهم هست؟ خیلی ها گمان می‌کردن که شاید آقای نتانیاهو بمونه تا آقای ترامپ سر کار بیاد و بعد یک توافق احتمالی رو صورت بده. چطور می‌بینید که در این آخرین هفته‌های حکمرانی دولت بایدن چنین توافقی صورت گرفته؟ خب باز باید بگم که انگیزه اصلی اسرائیل برای این توافق این بوده که بتونه بخش از سربازان خودش رو به خانه برگردونه، اقتصاد رو تا حدی ترمیم کنه و این ده ها هزار شهروند اسرائیلی رو به خانه‌های خودشون در شمال اسرائیل بازگردونه. اینها اولویت‌هاش بودن. ولی خب نقش آمریکا، قطعاً آمریکا تحت چه پرزیدنت بایدن چه پرزیدنت ترامپ از اسرائیل حمایت خواهد کرد، همانطوری که در طول سال گذشته شاهد بودیم. اما نه پرزیدنت بایدن نه پرزیدنت ترامپ هیچ کدومشون تمایل زیادی به یک جنگ متعارف با ایران در منطقه ندارن. ولی فکر میکنم که این احتمال جدید هست که ایران برای سالها علیه آمریکا حملاتی رو مرتکب شده و شرکای اروپایی و شرکای منطقه‌ای ما هیچ عواقبی متوجهشون نبوده و بعد نیروهای نیابتی بودن که بهای حرکات ایران رو پرداختن و حالا وقتی که ایران و اسرائیل مستقیم به هم دیگه حمله میکنن، احتمال یک حمله مستقیم آمریکا علیه ایران قوی‌تر هست، محتمل‌تر هست، برای اینکه ایران خودش رو در این مخمصه گرفتار کرده به واسطه حمله ماه آوریلش در سال گذشته، در سال جاری. بی نهایت ممنونم از شما نورمن رول، مقام ارشد سابق اطلاعاتی ایالات متحده و مشاور ارشد در سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای از پایتخت آمریکا با ما. شکریه به رادیوس، پژوهشگر امنیت بین الملل و سیاست خارجی هم از واشنگتن، و منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم به ما پیوسته. آقای امیر، به گمانم سوال بزرگتر از هر چیز دیگری این هستش که چقدر پایدار میتونه باشه این آتش بس؟ من اجازه بدید با این سخن شروع کنم که مسئله آتش بسی که آقای نتانیاهو امشب نیم ساعت پیش بیان کرد این فرع مسئله است. اصل مسئله این بود که آقای نتانیاهو گفتش که ما موضوع اصلی و خطر جدی مسائل اتمی رژیم ایرانه و این مطلبی است که همیشه من ارزیابی کردم و گفتم که آقای نتانیاهو در مرحله‌ای که از غزه تا حدود زیادی راحت بشه و بتونه مسئله لبنان رو به یک نقطه تصمیم گیری برسانه، تمام هم و غم خودش رو متوجه ایران خواهد کرد. دو واقعه خیلی بزرگ رخ داده، علاوه بر اونچه که امشب آقای نتانیاهو صریحاً گفتش که به نگرانی اصلی ما مسئله اتم ایران هست
و این دو واقعه، یکی این است که بعد از وعده صادق 2 اسرائیل تمام رادارها یا حد بیشترین بخش رادارهای حکومت ایران رو زد. این سخنان رو نتانیاهو در سخنان نیم ساعت پیشش هم یادآوری کرد و به برخی از نقاط حساس سپاه پاسداران و به یک نقطه از برنامه اتمی رژیم ایران آسیب رسانده. این به مفهوم این است که اسرائیل منتظر وعده صادق 3 هست یا حتی پیش از اون که یک کم سرش خلوت بشه در لبنان و در غزه و آرزوی بزرگ آقای نتانیاهو که همانا حمله به تأسیسات اتمی رژیم ایران هست عملی بشه. نکته بسیار مهم دیگر که رسانه ها کمتر بهش پرداختن این است که اسرائیل، ایالات متحده موافقت کرده که در ازای نرمش اسرائیل در مورد لبنان اون سلاح‌هایی رو که تا به حال تحریم کرده بود و حاضر نبود که به اسرائیل بده در اختیار این کشور قرار بده. من دقیقا نمیدونم اون سلاح‌ها چی هست، ولی گمانم و ارزیابی من این است که صحبت از بمب‌هایی است که بسیار بسیار سنگین، سنگرشکنه و بسیار مناسب برای رسیدگی به مسائل اتمی رژیم ایران و این در حالی رخ میده که حزب الله به شدت ضعیف شده، تعهد آتش بس 2 ماهه داره، 2 ماه به آمدن پرزیدنت ترامپ باقی مونده و اسرائیل میخواهد که پیش از آغاز ریاست جمهوری ایشون کار رو یکسره بکنه. میتونه دولت آقای بایدن رو زیر فشار قرار بده. رادارها در ایران کور شده، رژیم در ایران بسیار ضعیف شده، نارضایی مردم بیشتر شده، بحران اقتصادی رژیم شدیدتر شده و اینها همه زمینه رو آماده میکنه که با آغاز آتش بس 2 ماه با لبنان اسرائیل این فراغ بال رو داشته باشه که به اتم ایران بپردازه. خانم برادوستمی، الان تصاویر زنده رو داریم میبینیم از جنوب بیروت که بعد از مدت‌ها بالاخره یک آرامشی در اونجا برقرار هست، ولی حرفای آقای نتانیاهو رو شنیدیم که الان این آتش بس فرصتی برای او ایجاد خواهد کرد تا تمرکز بیشتری روی تهدیدهای ایران بکنه. آیا به نظر شما این آتش بس شروع یک آتش بزرگتر میتونه باشه؟ مقصودم نبرد ایران و اسرائیل. خب این آتش بس یعنی که جمهوری اسلامی یکی از کارتاش که شبه نظامی ها بود، مخصوصا خب حزب الله رو بارها صحبت کردیم و همه میدونن که قدرت قوی جمهوری اسلامی در منطقه حزب الله بوده. اعلام آتش بس با حزب اللهی که جمهوری اسلامی این کارت رو گذاشته بود هر وقت اسرائیل بخواد به ایران حمله کنه از حزب الله و قدرت نظامی حزب الله استفاده کنه. حالا قبل از اینکه جنگی که احتمالش هست وجود داشته باشه بخوان اسرائیل بخواد شروع کنه، این کارت رو از دست جمهوری اسلامی کشوندن بیرون، ضعیفش کردن و بعد از این خب 1 سال و 1 ماه اشتباه نکنم جنگی که حزب الله شروع کرد علیه اسرائیلی که حزب الله حالا جنگ کامل هم نبود، جنگی که میخواد جبهه شمال اسرائیل رو مشغول نگه داره که با این شرطی که باید جنگ غزه پایان برسه، ولی اون حالت نگه داشتن جبهه شمال اکتیو و فعال رو برای فشار آوردن به تل آویو و دولت نتانیاهو و دولت اسرائیل بود. ولی الان این جبهه داره خاموش میشه و اون گروهی که خب حزب اللهی که وارد شده بود به اسرائیل فشار بیاره، با ضرباتی که خورد، با اشتباه محاسباتی که کرده بود، الان ضربه زمینگیر شده از نظر نظامی. میگم از نظر نظامی چون که از نظر سیاسی خب حزب الله در بین شیعیان لبنان بیش از 80% ساپورت داره، پس خواهد ماند، و از نظر نظامی الان زمینگیر شده و کاملا از عنوان یک تهدید از مرز اسرائیل داره دور میشه. پس در نتیجه اگر حرف نتانیاهو درسته، اگر اینجا بیاد در نظر استراتژی جنگی در نظر بگیریم، تمرکز اسرائیل در مورد موضوع ایران دقیق‌تر و بهتر خواهد شد وقتی که موضوع لبنان حل شده باشه و برای دولت نتانیاهو برای فقط کیس ایران رو به میز دولت آینده یا ترامپ خواهد آورد، برای همین تصمیم گیری راحت‌تر خواهد بود. ولی در باره مفاد خود توافق هم موضوعاتی هست به نظر من جزئیاتش مهمه. یکی این که در این توافق میگن خب اسرائیل حق نداره حمله کنه، حزب الله حق نداره حمله کنه،
میکنه، ولی اون هم دفاع شرعی رو به نظر من میتونه اسرائیل، همینطور که نتانیاهو گفته اگه حمله بشه سریعا حمله خواهیم کرد. اون کلمه دفاع نیست، offensive defensive نیست، یعنی میگه اگه حمله بکن اسرائیل نمیتونه حمله بکنه، ولی اسرائیل میتونه بگه من دارم دفاع میکنم، پس اینجا میتونه وارد جنگ بشه. ولی یک موضوع دیگه است که مشکل رو برای اسرائیل میسازه، وقتی که در این مفاد میاد که برای اینکه یک حالت ضروری پیش بیاد، اسرائیل یک ضمانت رو از آمریکا داره، ولی اگر موضوع ضروری پیش بیاد اسرائیل بخواد عکس‌العمل نشون بده، میتونه عکس‌العمل نشون بده. ولی مشکلی که برای اسرائیل اینجا پیش میاد، اون ضروریت عکس‌العمل بودن رو آمریکا تنها ترجیح نخواهد داد. ضروریت عکس‌العمل بودن رو اون گروهی که داره نظارت میکنه تشکیل میده، که خب فرانسه که میدونیم الان با اسرائیل مشکلاتی هست، تنش‌های وجود داره، اون موضوع باید فرانسه هم قبول کنه. و بجز این جزئیاتی که دارم میگم، یک موضوع دیگری هم هست در این جزئیات. کشورهایی که در این توافق هستن، کشورهای منطقه عربستان، مصر و قطر هستن، بجز آمریکا و فرانسه و حتی بریتانیا. این نشون میده که جمهوری اسلامی، این کشورهای مخصوصا عربستان و قطر، با اون اقتصاد و پولی که دارن برای بازسازی لبنان کمک کردن دوباره به بازسازی بعد جنگ و حتی به نظر من قوی تر کردن ارتش لبنان میتونن کمک کنن که نفوذ جمهوری اسلامی و فرستادن تسهیلات و دوباره قوی کردن حزب الله برای جمهوری اسلامی خیلی سخت بشه، مخصوصا اینکه قرار ارتش لبنان در مرزهای سوریه هم قرار بگیرن و خط ارتباط ایران و فرستادن تسهیلات از سوریه به لبنان هم قطع میشه. پس در نتیجه اگر چنین جنگ شروع بشه، که جنگ با ایران نیست، به نظر من جنگی محدود خواهد بود، برای از بین بردن تسلیحات اتمی و مرکز اتمی جمهوری اسلامی خواهد بود. اگر این جنگ شروع بشه، اینجا جمهوری اسلامی اون کارت میلیشیاها رو کاملا از دست داده. آقای امیر، بعضی از اعضای دست راستی تر کابینه آقای نتانیاهو تهدید کرده بودند که شاید حتی از دولت خارج بشن در صورت چنین آتش‌بسی. چقدر فکر می‌کنید که اون تهدیدها جدی بوده و ممکنه این آتش‌بس هزینه سیاسی داخلی داشته باشه برای آقای نتانیاهو؟ بله، جدی نبوده، به خاطر اینکه خود آقای اسموتریچ گفتش که من ناراضیم، من مخالفم، ولی تهدید نکرد که من از دولت خارج میشم. و همین امشب هم همه وزیران این امر رو، این توافق رو تایید خواهند کرد و امضا خواهند کرد، در مورد اینکه اسرائیل تا چه حد حق داره که اگر تخلفاتی از جانب حزب الله صورت بگیره دوباره وارد عمل بشه. یک اختلاف نظرهایی بین اسرائیل و ایالات متحده و به احتمال قوی‌تر بین اسرائیل با کشورهای اروپایی وجود داره و اون این است که کی تعیین میکنه که حزب الله به تعهدات خودش پایبند نبوده و اون رو نقض کرده. اگر سخنان آقای نتانیاهو رو امشب ملاک قرار بدیم، این تصور رو ایجاد کرد که اسرائیل بدون محدودیت کشورهای درگیر میتونه به عملیاتش دست بزنه و آزادی عمل رو در لبنان داشته باشه. ولی به هر حال الان بحث شدیدی در داخل اسرائیل جریان داره که میگویند این همون توافقی است که حدود 18 سال پیش با حزب الله در لبنان به عمل آمد، همون توافق 1701 است و تغییر عمده‌ای نکرده و همون گونه که حزب الله این 18 سال رو مورد استفاده قرار داد که خودش رو بیش و بیشتر مسلح بکنه، بعید نیست که از همین فردا و پس فردا همین روند رو دوباره از سر بگیره. پرسش اصلی این است که آیا رژیم ایران همچنان به حمایت مالی و تسلیحاتی از حزب الله ادامه خواهد داد و یا آیا میتونه ادامه بده؟ الان صحبت از بستن شاهراه‌هایی است که سوریه رو به لبنان وصل میکنه که البته من تردید دارم که بشه اونها رو 100% کنترل کرد و آقای نتانیاهو گفته است که اگر کوچکترین تونلی در جنوب لبنان حفر بشه یا کوچکترین اقدامی بکنه حزب الله برای اینکه بخواد دوباره مسلح بشه، ما اقدام خواهیم کرد. به هر حال بسیار احتمال داره که کمک‌های مالی رژیم ایران
به حزب الله در آینده یا به طور کامل قطع بشه یا بسیار ضعیف بشه، ولی این نگرانی شدیدی برای حزب الله ایجاد نمیکنه، به خاطر اینکه حزب الله الان خودش به عنوان یک واحد اقتصادی و بازرگانی منابع درآمد بسیار کلانی داره. در مورد بازسازی لبنان قرار است که بیشتر قطر، عربستان سعودی و مصر باشند که این بازسازی رو به عهده بگیرن، یعنی تلاش خواهند کرد که لبنان رو از حکومت ایران و شاید تا حدودی از حزب الله دور بکنن. آیا این هدف امکان پذیر خواهد بود یا نه؟ و به همین جهت هم هست که در اسرائیل به ویژه شهرداران شهرها و شهرک‌های شمالی که ناچار شدن اهالی ساکنان خودشون رو تخلیه بکنن، میگویند که ما این تجربه تلخ رو در سال 2006 با حزب الله داشتیم و بیم داریم که همین نگرانی ها دوباره به صحنه واقعیت بپیونده. همین ازتون بپرسم آقای امیر، الان اگر من یک اسرائیلی ساکن شمال اسرائیل بودم که برای ماهاست از خانه‌ام دور بودم، فکر می‌کنید این آتش بس اونقدر اطمینان خاطر به من خواهد داد که برگردم به خانه قبلیم؟ اگر این سوال رو الان ما از ساکنان بکنیم، ارزیابی من این است که دست کم 70%شون جواب منفی میدن و همینطور که عرض کردم به اکثر شهرداران اون شهرها گفتن که این توافق کافی نیست، ما این تجربه رو کردیم و نمیخوایم که به اون بازگردیم. پرسش در این است که آیا اسرائیل بیش از این میتونست حزب الله رو تضعیف بکنه؟ مسلما نه. اسرائیل بیشترین تلاشش رو کرد. حزب الله رو در لبنان نمیشه به طور کامل نابودش کرد، میشه باز تضعیفش کرد. باید رژیم ایران رو تضعیف کرد. نکته پایانی که میخوام بگم این اقدام شگفت‌آور دولت لبنان است که به شورای امنیت شکایت کرده که بله، اسرائیل در عملیات تهاجمیش یا تدافعیش در لبنان قوانین بین المللی رو زیر پا گذاشته، ارتش لبنان رو مورد حمله قرار داده و 6 سرباز لبنانی کشته شدن. دولت لبنان قصد شوخی نداره، این رو خیلی جدی در شورای امنیت میخواد مطرح بکنه، ولی فراموش میکنه که 14 ماهه که اسرائیل از لبنان مورد تعرض قرار داره و ارتش لبنان برای پایان بخشیدن به این تعرض هیچ گونه اقدامی نکرده بود. خانم برادوس، واقعا اگر حزب الله بره پشت رودخانه لیتانی، واقعا اگر راکت پرانی و موشک پرانی به اسرائیل رو متوقف بکنه، من متن توافق رو ندیدم اما زمزمه از این بود که حتی بخش از سلاحاش رو زمین بگذاره، دیگه اصلا اون شاخه نظامی حزب الله چه معنایی پیدا میکنه؟ خب الان هم یکی از سخنانی که شنیدیم از بیانیه یا صحبتایی که رئیس فراکسیون حزب الله در پارلمان لبنان گفته ما به دوره قبل از شروع جنگ برمیگردیم و دوباره بر حسب اون شعار حزب الله، یعنی شعب جیش مقاومت، یعنی اینکه دوباره ملت و گروه‌های شبه نظامی و مقاومت اسلامی لبنان بخشی از این مقاومت خواهد بود رو ادامه خواهیم داد. یعنی نشون میده که نیتی ندارن از عنوان اون جیش یا گروه شبه نظامیشون دست بردارن. ولی چیزی که تو این توافق و این موضوعاتی هست اینه که اجازه ندن تسلیحاتی به حزب الله برسه و اینجا باید نیروهای اروپا و هم فرانسه و بریتانیا و آمریکا سعی کنن نیروهای نظامی لبنان رو قوی کنن که آخرین آماری که دیدم 40,000 نیرو داره، نیروی نظامی داره لبنان در مقابل گروه‌های شبه نظامی که خب میدونیم با وجود هر جنگ، هر ناآرامی، شبه نظامیان تعدادشون بیشتر میشه، مخصوصا وقتی که آفری که میدن یا فوایدی که میدن برای این اشخاص جذابتر باشه، مثل درآمد یا امکانات زندگی بهتری داشته باشن، که این یکی از موضوعاتی بوده که حزب الله همیشه روش کار کرده. در لبنانی که فقیر بوده تونسته عضوگیری کنه و اعضای بیشتری داشته. خب حسن نصرالله در مورد 100,000 نفر عضو این گروه یا جیش صحبت میکرد. برای همین برای حزب
حزب اللهی که اگر پول داشته باشه میتونه راحت‌تر دوباره این گروه ها رو جذب کنه و مشکل اینجا میمونه که چطور به اونا تسلیحات رو میرسونه، چجور میتونه اونجا تمرین بده این نیروهای جدیدی رو که میگیره یا اون نیروهایی رو که داره و میخواد اینا رو فعال کنه از نظر نظامی. اینجا تمرین مشق و تمرین‌های نظامی لازم داره و اون تسلیحات. حالا چقدر میتونن این کشورهایی که الان میخوان نظارت کنن بر موضوعات امنیتی و نظامی لبنان بتونن این گروه رو ضعیف نگه دارن، اینجا جای شک و گمانه و باید منتظر موند. ولی چیزی که از سوریه میدونیم به عنوان منبعی که داره تامین میکنه این مشق و این امکانات نظامی رو بشار اسد، که خب معلومه بشار اسد میخواد جای خودش رو قوی کنه و امکانی که بشار اسد نمیده به سوریه نمیده اسرائیل که بشه یک مرکز دوباره قوی شدن. به نظر من 2006 با 2014 و موقعیت سوریه بسیار متفاوته، برای همین باید تفاوت قرار داد بین این موقعیت‌های 2006 وقتی یونیفیل رفت اونجا با الانی که میخواد یونیفیل اونجا باشه و وقتی اینکه سنتکام قرار اونجا باشه و سنتکام غیر مستقیم با IDF در تماس خواهد بود و اینجا اسرائیل غیر مستقیم با ارتش لبنان در تماس خواهد بود و به نظر من سخت‌تر خواهد بود برای چنین سناریو بخواد حزب الله دوباره قوی بشه. ممنونم از هر دوی شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ما و منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم. حین صحبت‌ها هم تصاویر زنده رو می‌دیدید از جنوب بیروت و فرودگاه بین‌المللی رفیق حریری در منطقه علیه سمت چپ تصویر که پروازها به صورت عادی در جریان هست. رئیس مجلس ایران با اشاره به بحران ناترازی 250 میلیون متر مکعبی گاز در زمستان و کمبود برق گفته دیگه نفتی نمونده که جمهوری اسلامی بخواد با بستن اون دشمن‌ها رو تهدید کنه. محمد باقر قالیباف با اشاره به قاچاق روزانه 30 میلیون لیتر فرآورده‌های نفتی گفته این قاچاق سازماندهی شده است و مراکز تولید هم در اون دست دارن. ما یه روزی وقتی دشمنان ما رو تهدید می‌کردن ما میگفتیم نفتمون رو بر روی شما میبندیم و اهرام تهدید ما بود. امروز کدوم نفت میبندیم؟ کدوم بازار رو داریم؟ تحریم هم نباشه ما باز تولیدمون معلومه، تکلیفمون روشنه. خب این خسارت برای ما نیست؟ ما نباید بی توجه کنیم؟ این جز سیاست گذاری کشور نیست؟ ما در مجلس مسئول نیستیم؟ دولت‌ها در این موضوع مسئول نیستن؟ احمد علوی استاد دانشگاه اقتصاددان از استکهلم با مسابقه علوی بی سابقه است اگر نگیم همچین اظهاراتی از رئیس مجلس ایران که اینقدر علنا در مورد ناتوانیشون در استفاده از اهرم‌های انرژی دارن صحبت میکنن. یک روز بعد از حرفای وزیر اطلاعات پیشین جمهوری اسلامی در مورد ناتوانی اطلاعاتیشون، چطور شده که اینقدر مقامات جمهوری اسلامی دارن اذعان میکنن به ناتوانی هاشون؟ خب نکته پنهانی نیست. به عنوان کسی که در صنعت نفت ایران فعال بود، خصوص در دوره دانشجویی، بیاریم که در دهه 70 ایران، اون زمان دهه 70 میلادی، ایران سهمش در بازار جهانی نفت خام نزدیک 10% بود، حدود 6 میلیون بشکه نفت صادر میکرد. اما در شرایط فعلی ما میبینیم که صادرات به اصطلاح تولید نفت خام ایران چیزی نزدیک 3% جهان هست و افزون بر این اون زمان در دوره دهه 70 میلادی بازارهای ایران بازارهای اروپایی بودند. پولش به شکل نقد برمیگشت به اقتصاد ایران و در عرصه صنعت نفت سرمایه گذاری میشد. الان پول صادراتی که میشه به بازارهای کدر و سیاه در آسیای جنوب شرقی و به خصوص چین و البته این پولی که برمیگرده سهم قاچاقچیان، سهم کسانی که به هر حال حق عمل میگیرن و بعد از اون به صرف تهاتر میشه با چین که اونها کالاهای بنجل خودشون رو و میاندازن به این حاکمیت. و البته نباید فراموش کرد که در بسیاری از موارد هم حتی از تعهدات خودشون صرف نظر میکنن. بنابراین این نکته که حاکمیت نمیتونه از ابزار نفت استفاده کنه نکته روشنی است، بخصوص کارکنان صنعت نفت که این رو میشناسن. نباید فراموش بکنیم که زمانی بود که صنعت نفت ایران جذب میکرد نیروی کار رو از عرصه بین‌المللی، الان دفع میکنه
و نباید فراموش کرد که اون زمان صنعت نفت سرمایه گذاری میکرد و نیاز به سرمایه گذاری بین المللی نبود. الان صنعت نفت حتی اگر بخواهد چاه‌های به اصطلاح قدیمیش رو احیا بکنه، گاز تزریق بکنه، نیازمند سرمایه گذاریه. بنابراین هم در عرصه اکتشاف، استخراج، بهره‌برداری، تولید، صادرات همه نقصان و کاستی وجود داره و این هم البته برای فعالین صنعت روشنه، برای شهروندان که آثارش رو میبینن به شکل خاموشی ها، به شکل کمبود بنزین یا قطع بنزین یا گران شدن بنزین مبرهنه. الان نکته ای رو که ایشون اشاره بهش میکنه از قضا نکته غلطی است. صنعت نفت قرار نیست که برای تهدید به کار گرفته بشه، بلکه برای توسعه درونزای اقتصاد ایرانه. به نظر میاد اینجا هم ایشون اشتباه میکنه یا فرضاً تو چارچوب همون نگاه بسیجی که داره صنعت نفت رو نه ابزار توسعه اقتصاد ایران و افزایش رفاه عمومی، بلکه به عنوان ابزار تهدید میبینه و متاسفه از این قضیه. گمان میکنم با آمدن زمستان و آمدن دولت جدید آمریکا شرایط حتی دشوارتر هم بشه برای صنعت انرژی ایران، اینطور نیست؟ بر پایه اون چیزی که ابراز شده از سوی مقامات به اصطلاح آتی کاخ سفید که همگامان همراهان ترامپ هستن، اگر اون اظهار نظرها عملی بشه، از جمله تحریم‌های سخت یا انزوای بیشتر حاکمیت یا به هر حال انزوای منطقه‌ای اون، طبیعی است که به هر حال باید شاهد این بود که ناترازی نه تنها در بحث انرژی یا اصطلاح صنعت نفت، بلکه در کلیه زمینه‌ها البته بیشتر بشه. چرا؟ برای اینکه ما می‌دانیم که دنیای مدرن وابسته است به تولید انرژی، حالا انرژی‌های فسیلی یا انرژی‌های به اصطلاح خورشیدی یا سایر انرژی‌هایی که وجود دارند. حاکمیت ایران که در عرصه انرژی فرزند خورشیدی یا بادی یا سایر انرژی ها کاری که نکرده، میماند همین انرژی فسیلی که در این مورد هم ناکارآمد بوده و شکست خورده و شکستش رو حالا نه اینکه من به عنوان فرزند منتقد یا کارشناس این رو ابراز بکنم، این رو در کوچه و بازار میشه دید و البته اون چیزی که در کوچه و بازار میشه دید در پشت صحنه بسیار عمیق‌تره. حاکمیت ولایی حاکمیت دوگانه است که منابع رو جذب میکنه، در اختیار همراهان، همکاران به اصطلاح رهبر میگذارد، بقیه جامعه رو به حال خودش واگذاشته و بنابراین این منابع صرف توسعه پایدار اقتصاد ایران یا توسعه سیاسی اجتماعی نخواهد شد و اگر ترامپ اونچنان که همکارانش گفتن اجرایی بکنه اون سیاست هاست، طبیعی است که این ناترازی ها بسیار بیش از چیزی هست خواهد بود که الان ما مشاهده میکنیم. ممنونم از شما احمد علوی، استاد دانشگاه و اقتصاددان از استکهلم سوئد با ما. اجازه بدید برگردیم به خبر اول برنامه. همطور که در جریان هستید احتمالاً دیگه تا الان در یک اتفاق تاریخی کابینه اسرائیل توافق آتش‌بس با حزب الله رو تصویب کرد. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم آمد روبروی دوربین‌ها و اون رو تایید کرد. سوال بزرگ این هستش که چقدر این آتش‌بس میتونه دوام داشته باشه. انتظار داریم که در دقایق پیش رو جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا هم بیاد و سخنرانی بکنه. همونطور که می‌بینید سمیرا قرایی از دی.سی و بابک اسحاقی از تل‌آویو دوباره به ما پیوستن. سمیرا، چه می‌دونیم در مورد اظهارات آقای بایدن؟ کی قرار هست که صحبت کنه؟ فرداد کمتر از نیم ساعت دیگه آقای بایدن قرار هست که از روز گاردن، اون باغ گل رز معروف کاخ سفید، از اونجا یک سخنرانی انجام بده. سخنرانی بسیار تاریخی هست. از 7 اکتبر سال گذشته آقای بایدن تلاش بسیاری کرد، تلاش‌های دیپلماتیک فراوانی کرد، فرستادگان بسیاری رو به منطقه فرستاد. آقای بلینکن سفرهای عمده و بسیار زیادی رو تقریبا هر ماه یک بار آقای بلینکن به منطقه میرفت تا اینکه امروز به اینجا برسیم که سرانجام حداقل در جبهه شمالی اسرائیل در جنوب لبنان آقای بایدن بتونه یک گشایش دیپلماتیکی داشته باشه که سرانجام بتونه به عنوان یک میراثی که از خودش به جای میگذاره از اون یاد بکنه. در تمامی تلاش‌های دیپلماتیکی که در رابطه با حماس کرد آقای بایدن شکست خورد. حالا امیدوارند که از طریق این آتش‌بس با حزب الله لبنان از اون طرف بتونن حماس رو هم تحت فشار قرار بدن. آقای بلینکن در سخنرانی که
در ایتالیا انجام داده به این نکته اشاره کرده که حصول این توافق موقت آتش بس میتونه روی حماس تأثیر بگذاره، حماس رو تنها خواهد کرد. نگاه بکنیم به صحبت‌های آقای نتانیاهو که در ابتدای برنامه که آغاز شد داشت صحبت می‌کرد. آقای نتانیاهو هم که 3 هدف رو عنوان کرده بود، یکی از اهداف ایزوله کردن و منزوی کردن حماس عنوان شده بود، چرا که با کنار کشیدن حزب الله از این درگیری ها حماس تنها خواهد بود چشم در چشم اسرائیل در تمامی این مدتی که درگیری ها بود. اصلا اساسا چرا درگیری های حزب الله با اسرائیل ایجاد شد؟ روز 8 اکتبر، یک روز بعد از 7 اکتبر سال گذشته، حزب الله شروع کرد به راکت پرانی به شمال اسرائیل. از اون زمان درگیری ها جست و گریخته بود تا حملات گسترده اسرائیل و اون اتفاقاتی که با ها و بیسیم ها و اینها افتاد اونها آغاز شد. الان امید دارند که با این آتش‌بس موقت حزب الله دست بکشه از حمایت از حماس که به نظر میرسه چنین تصمیمی گرفته. اگر ما اینجا ایستادیم که کابینه امنیتی اسرائیل داره تصویب میکنه، آقای نتانیاهو میاد صحبت میکنه، آقای بایدن قرار هست صحبت بکنه، آقای مکرون صحبت میکنه، به این معنیه که حزب الله این رو پذیرفته که حماس رو تنها بگذاره، پس میتونه روی اون هم تاثیر بگذاره. ولی اینکه گروگان ها در این 7-8 هفته باقی مانده تا پایان کار آقای بایدن بخوان آزاد بشن، بخواد حصولی در جبهه غزه ایجاد بشه، این چیزی نیست که حتی ارشدترین دیپلمات ایالات متحده که آقای بلینکن باشه هم امیدواری داشته باشه که این اتفاق بخواد بیفته. همه اینها احتمالاً میره در دوران آقای ترامپ اتفاق خواهد افتاد و الان هم راجع به این آتش بس میدونیم که تیم انتقالی آقای ترامپ مفاد مربوط به این توافق موقت رو ملاحظه کرده و باهاش موافقه و اختلافی، مشکلی، چالشی با این آتش بس نداره. الان این چیزی که انتظار داریم از آقای بایدن بشنویم اینه که این رو به عنوان یکی از بزرگترین دستاوردهای دیپلماتیک دوران ریاست جمهوری خودش بخواد جلوه بده و به اینکه به اون وعده‌ای که داده بود رسیدند. ایالات متحده به دنبال این بود که به هر حال ساکنین شمال اسرائیل که بیش از 50,000 نفر آواره شدن، بیش از 60,000 نفر، اونها سرانجام بتونن به خانه‌های خودشون برگردن و افرادی که در جنوب لبنان هم زندگی می‌کنن اونها هم برگردن. آیا این اتفاقات خواهد افتاد؟ الان که صحبت از توافق موقت می‌کنیم به این معنی نیست که فردا این افراد راهی خانه‌هاشون خواهند شد. حداقل 2 هفته طول می‌کشه که ساکنان اسرائیل بخوان برگردن. از اون طرف هم حزب الله اعلام کرده که بازگرداندن شهروندان جنوب لبنان رو در دست خواهد داشت. اینکه برای خونه‌ها و زندگی‌ها و ساختمان‌های خراب شده رو بخواد بسازه، حزب الله گفته که همه اینها رو براش آماده است. می‌دونیم جنوب لبنان تعداد بسیار زیادی از شهروندان شیعیانی هستند که اتفاقا همین حزب الله اونها رو نمایندگی میکنه. یکی از چالش هایی که به نظر میرسه در حال حاضر وجود داره و مقام های اسرائیلی هم به شکل مداوم دارن بهش اشاره میکنند این هست که اگر حزب الله بخواد خودش رو مجددا مجهز به تسلیحات سنگین بکنه، نه اینکه بخواد به اسرائیل حمله بکنه، حتی اینکه بخواد دوباره به سلاح دست پیدا بکنه، این یک حق مشروعی به اسرائیل خواهد داد که بخواد دوباره به مواضع حزب الله لبنان حمله بکنه. تضمین کتبی دنبالش بود که اسرائیل از ایالات متحده بگیره که اجازه بدند هر وقت که خواست در خاک لبنان عملیات نظامی انجام بده. پس به نظر میرسه حزب الله چنین چیز رو پذیرفته، به رغم اینکه مثلا آقای بری سخنگوی پارلمان لبنان که میانجی هم بود بین حزب الله و اسرائیل و فرانسه و ایالات متحده، اون میگفت که این چنین چیزی رو ما نخواهیم پذیرفت و مشخصه که هیچ کشوری همچین چیزی رو نمیپذیره. اما الان به نظر میرسه که پذیرفتن. ما هنوز جزئیات رسمی از این توافق نمیدونیم. آقای نتانیاهو هم در صحبتاش جزئیاتی ارائه نکرد. از سمت کاخ سفید هم چیز رسمی ما نشنیدیم. فرداد بابک، میدونم که تفاوت‌های زیادی وجود داره بین حزب الله و حماس. موضوع گروگان‌ها در زمینه حماس وجود داره که در مورد حزب الله وجود نداشت. اما به نظر چقدر این آتش بس فعلی با حزب الله میتونه یک نقشه راهی فراهم بکنه برای یک توافق احتمالی با حماس؟ حداقل میتونه یک فشاری را بر حماس ایجاد بکنه. فردا در حال حاضر بزرگترین حامی حماس، کسی که بیشتر ارتش اسرائیل را به خودش مشغول کرده بود، یعنی حزب الله لبنان، از بازی خارج میشه و تمام بازی در میدان نوار غزه خواهد بود. فشارها بر حماس بسیار زیاد خواهد شد و رهبری تازه حماس
یعنی وقتی که سینوار دیگر نیست و رهبری در نوار غزه نیست و در قطر هستش، میتونه که فشار زیادتری بر اون وارد بشه برای اینکه به گونه‌ای جنگ را به پایان برسونه. اما فرداد مسئله فقط گروگان‌ها نیست. حماس حاضر نیست که در آینده غزه نقشی نداشته باشه. درست آنچه که مخالف تصمیم نتانیاهو هستش. نتانیاهو 2 هدف را برای جنگ گذاشته بود. یکی در شمال اسرائیل عقب راندن حزب الله لبنان تا آنور رودخانه لیتانی و بازگرداندن شهروندان و خانه‌هایشان در حالی که در امنیت کامل باشند، و در جنوب اینکه حماس دیگر نه حکومتی به طور نظامی و نه حکومتی حتی به طور سیاسی در غزه نباید داشته باشه و کاملا نوار غزه باید در دست کسی دیگر تسلط داشته باشه، حاکمیتش باشه، آنچه که حماس به هیچ عنوان اون را قبول نمیکنه. حماس میگوید نه تنها حاکمیت را باید داشته باشم، بلکه باید اسرائیل جنگ را به پایان برسونه، از نوار غزه کاملا خارج بشه تا ما گروگانها را آزاد بکنیم. پس مسئله در رابطه با غزه بسیار پیچیده‌تر هستش. اما فرداد یک نکته هم در رابطه با شمال بگم. شب بسیار پرتنشی را هم در لبنان و هم در اسرائیل طی خواهند کرد تا ساعت 10 صبح که قرار هستش که آتش بس بشه. به نظر میاد که حزب الله لبنان تا ساعاتی دیگر حداقل تا 10 صبح فردا حملات بزرگی را حتی به مرکز اسرائیل انجام بده تا نشان بده که توانایی و دست بالا را داره. اسرائیل هم تقریبا تمامی بانک اهدافی که رکن اطلاعات ارتش به او داده بود را استفاده داره میکنه. دقایقی پیش تصاویری به دست ما رسید که نشان میده بانک‌های قرض‌الحسن حزب الله مورد حمله قرار گرفته و دلارهایی هستش که به آسمان میره و در آسمان بیروت به راحتی میشد این پولها را دید که به آسمان میره. در عین حال زیرساخت‌های حزب الله هم همچنان مورد هدف قرار میگیره. هر کدام برای نشان دادن پیروزی خودشون در جنگ تلاش میکنن که تا آخرین دقیقه به حملات خودشون ادامه بدن. فرداد. ممنونم از هر دوی شما. بابک اسحاقی در تل‌آویو و سمیرا قرایی در واشنگتن دی سی. همطور که سمیرا اشاره کرد انتظار داریم تا دقایق دیگه جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا هم صحبت بکنه. قبل از پایان برنامه اجازه بدید دوباره تصاویر زنده رو ببینیم از جنوب بیروت، جایی که در هفته‌های گذشته شاهد حملات کم سابقه اسرائیل بوده ولی حالا با آرامش نسبی همراه شده. اگر بخوایم خلاصه از آنچه که امشب دستگیر ما شد رو بگیم، این هست که بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل ساعتی پیش گفت که دولتش به یک توافق آتش بس با میانجیگری آمریکا برای پایان جنگ فعلی با حزب الله رسیده. پیشتر حزب الله هم اعلام کرده بود که ممکنه به این توافق چراغ سبز نشون بده. با همین تصاویر زنده از جنوب بیروت به پایان این برنامه میرسیم. کمی دیرتر میتونید این برنامه رو در یوتیوب هم ببینید.